یک مردک اگه تنظیم نبوده پیشتر برای فرزند خیلی پس پیش نگاه نمیکنن زندگی میکنن یک 15 نفر شده بعد همه هر بیگه ای کار خستش در میامده که زنش سر میکرده انا آتش وقتش بسید 5 تا بس بسید یه زنه قوت از تولد کرن کش نگیر کنم چکار میکنی 15 نفر پولی دفتر نوشکه قلم کتاب مردک هر روز میگوید همین گپا میشنوه دیگیر شده است یک اهمیت داره که خانه همسایه با یک زن شوهر نداره گفته هوای من زن دیو نیکو کرده میگیرم ای غروری زن خرید گوره خوش خلاص میشم این برای شما احتیاط میتونه برای هر روز سیزه نکنید تو زن بورگین بین کرده رفته همه نیکو کرده با خواهش گفته زنک من یک ماه کمانجرافته میرم پاماد به خدا رفته است یک ماه پس اومده دوری سوره گفته زنک بازی کازن پالاجری ممکن من 2 ماه دیگه نمیام 6 ماه با همه گفته رفته ما ششم دا فکر کرده با همه بود شده فکر کرده استوری که زنک بالا بشم بالا کو خیلی فهمیده رفته مردک چی کم میخوره شما چی پرابلم هسته اینی چه گپ زنی تیز یک خانم برو وردیم اگر کدوم مردک دو زن داشته باشه یک زنش کشد بعد چی هم شما که کشمی این زن گفته تو دیوانه نی 35 سال هایت من از من میکشی 10 تا گلک سگره میموند 12 تا چیکار میکنیم دیگه از خیلی گپ نیست زن گفته گوش کن من نغمام توی فهمیدم یک بار دیگه اثر دیوال پر با کازرما براو و دختر همسایه کش پیش من بیو پرابلم من نمیشه دیگه این مرداش تو فهمیدن میگه من بر وقت فهمیدم تو کرده گشتم کردی گذر کن تیز رو مردا خصوصا دویده رفته است اونجا بودم کشی خونه همسایه این زنش داره باز میبیاد باز میبینه نیم ساعت یک ساعت ارشد درک نیست 3 ساعت ارشد درک نیست تا بیو ببینم که چی باید قدیر کرد بیچاره زنک ساعت 2 شب واسه دیوال پاره گذاشت خونه همسایه که جیم یکم کس نکشته یک اهمیت داره نوربون هست نه پایان ماندگی بود بالا ماندگی میگه شوهر منم بالا هر جا باشد در بالای بام کشته سال میرسون نفهمم گفته بیا بینم بچه‌ش رو خودم بعد جگرم پر شود گفته زور زده بالای بام برآمده بیند که حقیقتا یک شوهرش زن دیگه کشته است اونجا کشته است تو این میگویی بزه کشته است تاجیکی یا نامزن بلا عشق اشرت بایسا بیسی اوسا شکل نمیزن شما الان که فهم تو چیکار رسید اونجا این زنک دیده گفته پیر خری شد بریزه 6 ماه گم بدی آکشتنش که همی خیلی بود اول خود من نکشتی به بیرکشی تو یک مرده که دیگر ریش کریستونه که زنش در اومده هم مرده تنجی به هم تنجی از چی باریش میگیرید؟ خریش میگیرید از چی باید 3 ماه شد گرفته این روز میگیرید؟ او خیلی گرفتم نه شما یکم بالا داره یکم اویوی نو یفتگی نه آخی چی کب رئیس ما گفت که ای پگارش کرد نبیم برای هوای میگیرم مایلش رئیستون گفته باشد دردی بخیر مایلش گیرید نیک خدا نکنه یکم اویوی گفته باشه بنزین خرید گفته پژر میکنم مرده که بیچاره ریش گرفته کارخانه رفته تو بگه فکر که موضوع خونه رو میزنم به چی فهمونم که ای باورش نبرم مثلا خیالات نکردم یکم اوی من نیفتم نگادش دگل کدیل جگر او خوردگی بای با بگه خدا با آمدش تنگ زنش آمده بی ها آمدم خوراک میخوره میگه که نمی مردک بیچاره میدونست که میبخشه من از زنش ملایم خلوق یه روز خوراک من 2 روز دیگه فراموش میکند تو از اگر هنگام یک اوقات باشه با جنگ جنجال نه خوبش اكو ای بالا هزار تا کن نه زنک جون من خود نمیخورم این زن تاجیک چه شما به بالا ریش نگرفته خالی کدام زنک رفته سیر کرده رای کرده چند روز ماینش خود از نمیخیریم یه روز دیگه مردک نو میتاز نمیگفته گوش کن زنک خانم به خدا ای دست دیگه از من خودم هم نمیتاز میپردم میکشم خودم گفته خودش هم مردک بیچاره پرتافرش یک زنش که اكو این قصه راسی منش بی استدگم کجا میپره پایان میپره چی بود همین سطحی دوستم خاطر گفته پایان برای این باشه مهربان زنای دیگه تو یک کتابخانه کلان بود است در اومدن در کتابخانه کلان 2 تا کتاب یک کتاب عبارت از 2 صفحه نامش سیر و اسرار مردها کتاب دیگر را دیدم سیر و اسرار زنها 5,500 صفحه قسم 1 باب 1 باب دوام دارد هیچ شما زنکا فهمیده نمیشید است نه خیلی یکم بیبی ها ایستادیان یک بیبی یاش بوده 85 با مزهشون میگریزد یک 3 روز خوب میکنن اشتیا نداشتیان سحر بعد شیرچای و شیربیریج میرفته
شکایت میکنه اشتیاق ندارم ابیدی با منطقه هم میخوردن حس میکرده جلوبکا خلاص بعد پسرش میگه ابراهیم جان بچم تو لبه اوچه جان همین 3 روز شد من کسل و قلم برای دلی من همون دکتر قشلاق تو یک بار جیغ نزدی حاضر اوچه جان دکتر قشلاق تز بخونه بیا دکتر قشلاق دویدم گفت لبه ابراهیم جان گفت کمپیر می گفت حاضر من شکایت کرد که 3 روز من کسل تو دکتر فایده نکردی دکتر درو میگه خیلی کمپیر ماه برای سفید خوشرو خیلی خاله جان کردی چی داوله داره نه بچه داوله ندارم کاش من دلت خوشرو کار است فشار نداره چی باشه مو خیره نمیدونم همین 3 روز شد که سوس حساب میکنم خودم من فهمیدم بیرون برآمده بعد ابراهیم گفت است بچه کمپیره تا ابراهیم جان بچه‌م میفره با چت خیزد گفت ها یک کار کجوره نه دارو نه خیمیکات یگان چه دکتر پختور نبر تاجیکی کن تو چی یا موسیقی یو نیکو کرده کمپیر با کمپیر میخیزه گفت ابراهیم کارش کرده یو دکتر زده جانگو جانجو کمپیر گفت ابراهیم بچه‌م دکتر خفه نکن ابراهیم بچه‌م اگر با پیش من نبیایی من نمیبخشم گفت با ابراهیم اومد غضب داد گفت ها چی گپ شد این وای دکتر یا گپ چی گفت این وای یا گپ که من گفتم من گپ زن چی گفت یه گفته تو که یک مسافر یافته نیکو کرده کمپیر با کمپیر اوچت صاحب میشن بسرای کمپیر انجا بچه‌م هوای 5 سال میدی تو خونه نه خود چهره تو نفهمم ابراهیم گفت که توبه کن بچه 85 با شما خسته نمیتونید کو کمپیر هم شوخ گفت بچه‌م خسته نمیتونم این خور کرده میتونه گفت